نکنی خاکی دری دوست تا سرمه چشمت نکنی خاکی دری دوست بر مرتبه دوست رسیدن نتوانی دلبری ما رو اگر آرند در بازار مصر دلبری ما رو اگر آرند در بازار مصر چشم یوسف بحر سودایش ترازو می شود از فتنه زبان قلم احتیاط باش از فتنه زبان قلم احتیاط باش غافل مباش که گردن مار گرفته ای من آنم که ده صد مصرعی رنگین گویم همش فرهاد یکی گویم و شیرین گویم دیوانه باش که غم دیگران خورند هوشیار مباش که غمی دیگران خوری سیاه روزی ما ای جان سرگردان زیناداریست چراغ اهل ثروت در زمستان هم نمیمیرد من از دشمن نمینالم که دشمن است آخر من از آن دوست مینالم که کاری دشمنی دارد اما بشر خرقه ببر شبه در انگشت اما چو دلت سوی خدا نه چی حاصل رو به هند آوردنی صاحب دلان از بهر چیست روزگار آینه را محتاج خاکستر کند خاکساری پیشه کردن هیچ میدانی که چیست مشت خاشاک به چشم دشمنان افکندن است از شکست شیشه صاحب دلان اندیشه کن
شیشه را گر بشکنی هر پارش خنجر بود. من نمیگویم مرا ای چرخ سرگردان مکن، هر چی میخواهی بکن محتاج نامردان مکن. از قضا از خانی ممشیک، از قضا از خانی ممشیک گر کسی نام بیش کند، تا قیامت می نفش بشن دندان بیش کند. ای خطرانیم ملکی بدخشان دارم، وادی پر از فیض زرافشان دارم. خوجند و حصار غرب پیوندی منند، یک مادری جان تاجیکستان دارم. بیشکن فلکا بیشکن فلکا، وطن گلفشان گشت است، بالا و وطن قیمتی انسان گشت است. با جهد و تلاش پیشوای ملت مانند بهیش تاجیکستان گشت است. جشن استقلال مبارک باشه